بهترین فال قرآنی و سرکتابی که کلا توی زندگیتون دیدین رو قراره توی این ویدیو با من ببینین. اگر میخوای راجع به اتفاقات آینده و گذشته زندگیت بدونی و واقعا شوکه بشی، در ادامه ویدیو با من همراه باش. من در ادامه ویدیو به صورت ماه به ماه با قرآن کریم براتون پیشگویی انجام میدم و در انتهای ویدیو ذکری رو بهتون معرفی میکنم که تمام ثروتمندان این ذکر رو تکرار میکنن. ذکری که همه ثروتمندان تکرارش میکنن. این ذکر رو هیچ کسی بهتون نمیگه. چون کلی رمز و راز داره و وقتی که بفهمی و تکرارش کنی تمام گره‌های مشکلات زندگیتون حل میشه. برای قرار گرفتن در نیت کانال حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین. هر هفته چند تا فال، دعا، طلسم و ذکر رایگان در کانال میذارم. بسم الله الرحمن الرحیم. با نام و یاد خدایی که هر چه داریم از اوست. نیت میکنم که گذشته و آینده خودمون رو توسط این قرآن کریم به ما نشون بده. برای فروردین ماهیای عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم. دارم میبینم که باید قلبتون رو باز کنین و به خدا نزدیکتر بشین. به آرزوی قلبیتون میرسین. یه معجزه بزرگ برات در راهه. یه راه و مسیر بزرگی از موفقیت برات باز میشه. برنامه ریزی هایی که داشتی به هم ریخته، ولی نگران نباش. روی روال میفته. روی زمان 6 برات پیروزی توی یه کار مهم رو دارم میبینم. از دوراهی مشکلات مالی خلاص میشی و پولهای دستت میرسه. کارهای زیبایی رو انجام میدی که برات خوبه. آقای بین 3 تا 45 سال حمایتت میکنه. از یه نگرانی عاطفی و احساسی بیرون میای. آینده روشنی همراه با صحت و سلامت کامل رو در پیش رو داری. فصل زمستون براتون از لحاظ کاری و احساسی عالیه. خرید یا تعویض وسیله نقلیه داری که برات خوبه. توی روابط احساسیتون تا 3 وعده دیگه از طرفش تماس دریافت میکنید. یه موقعیت تحصیلی برات پیش میاد که خیلی شاد میشی. پولی دستت میرسه و گره مالیت باز میشه. برای مجردین ازدواج و تشکیل خانواده میبینم. خیلی داری تلاش میکنی تا به هدفی که داری برسی یا روی مسیر کاری به مراتب بالاتری میرسی. مطمئن باش تلاشت بی جواب نمیمونه. یه پولی کاملا معجزه‌وار دستت میرسه. به خواستت با کمک نزدیکانت که میتونه خانوادت باشه میرسی. اگر برای انجام کاری سر دوراهی گیر کردی بهتره که بیگدار به آب نزنی. از یه بلا تکلیفی بزرگ تا 2 زمان آینده بیرون میای. بدبینی و شکایتت نسبت به یک موضوع کامل برطرف میشه. پولی با رقم 10 دستت میرسه. اگر رابطه خودت و کسی که دوستش داری به در بسته خورده نگران نباش. دوباره همه چی درست میشه. مشکل کار اداری یا بانکی برات دیده میشه که با کمک شخصی برات حل میشه. برای برآورده شدن آرزوها کلمه خدا رو برامون کامنت بذارین. برای اردیبهشت ماهی‌های عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم. با نام و یاد خدا. بغض و نگرانی روی مسئله‌ای برات دیده میشه، ولی تا 6 وعده آینده رفع میشه و به آرامش میرسی. مراقب آدم‌های بدخواه و حسود اطرافت باش. صدقه بده. سفر در پیش داری. جابجایی محل زندگی برات دیده میشه. اگه کسی دلتو شکنده، خودش ناراحت و پشیمونه. سعی کن تو گذشته، مخصوصا خاطرات بد و تلخش نمونی. روی کاری که میخوای انجام بدی فعلا صبر داشته باش. پولی با رقم 6 دستت میرسه. این روزا خیلی احتیاج به استراحت داری. به خاطر فشار کاری و استرسی که بابتش داری به زودی موقعیتی در اختیارت قرار میگیره که اوضاع زندگیت رو به راه میره. از سمت آقایی که میدونه پدر یا برادر باشه شادی در پیش داری. یه موضوع خانوادگی باعث خوشحالی همه اعضای خانواده میشه. اگر مجردی برات با واسطه صحبت‌های ازدواج مطرح میشه که خیره.
یکی سعی داره زیرابتو بزنه ولی راه به جایی نمیرسه. آدم‌های کنجکاو رو بهتره از اطراف دور کنی. یک کار به سختی پیش میره ولی سرانجام خوبی در انتظارته. جابجایی یا معامله در انتظارته. اگه منتظر دیدار یا شخصی هستین، دیدار قشنگی در انتظارتونه. یه معجزه و خوشحالی در پیش داریم. برای مجردی مراسم ازدواج و خواستگاری میبینم. شخص احساسیتون بهتون فکر میکنه و علاقه زیادی نسبت به شما داره. تو رابطه احساسیتون به زودی دیدار دارین. خبر بارداری تا 6 وعده آینده به گوشتون میرسه. در مورد کاری نتیجه مثبتی رو دریافت میکنین. پول بزرگی و غیر منتظری وارد زندگیتون میشه. در مورد موضوعی که تو ذهنتونه به اون آرامشی که مد نظرتون هست میرسین. به زودی آرامش و آسوده خاطری وارد زندگیتون میشه. برای تحقق فال کلمه خدایا شکرت رو برامون کامنت بذارین. برای خرداد ماهیای عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدا. برای مجردین پیشنهاد ازدواج همراه با عشق دیده میشه. توی روابط احساسیتون یه دیدار خوشحال کننده دارین، پارتنرتون عاشقتونه و این حس دو طرف است. به آرامشی که مد نظرتونه خیلی زود میرسین. توی زندگیتون مشکلی دارین که شریک عاطفیتون حلش میکنه. شخصی از اعضای خانواده شما رو در زمینه حمایت میکنه و یه مهمونی میری که بهت حس خوشحالی و آرامش میده. راه و مسیر جدیدی پیش رود قرار داره که برات موقعیت‌های مثبت به همراه داره. به یه آرزوی قلبیت میرسی. خانمی پشت سرت حرفایی میزنه که به گوشت میرسه. اگر کسی از کنارت رفته از سمتش شادی داری. از سمت خانمی که تو اسمش م یا س هست واسطه یک اتفاق خیر میشه. شروع تازه روابط کاری و مالی و پیش رو داری. غم و غصه هایی که تو دلتون جا شده رو به شادی و نشاط دارم میبینم که قرار تبدیل بشه. اگر خانم تنهایی هستی و تو زندگیت کلافه و آشفته هستی، به زودی روی زندگیت معجزه و خبرهای خوب در راهه. یه تصمیم جدی و محکمی میگیری که حتما به نفع شما تموم میشه. برای مجردین دیدارهای عاشقانه و حتی ازدواج در راهه. مراقب بحث و مشکلات بین خودت و عزیزانت باش. ممکنه برات دردسر بشه. روی مسئله احساسی موفقیت و پیروزی در راه. خیلی زود به همه اعتماد نکن. اینجوری برات بهتره. برای اینکه انرژیتون در فال بیفته، برای تحقق فال کلمه خدای شکرت رو برامون کامنت بذارید. برای تیر ماهیای عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدا. خبرهای خوشی رو به زودی دریافت میکنی. از کسی که دور بودی دیدار دارم برات میبینم. خبرهای خوشحال کننده تو مسیر کاری و مالی دریافت میکنی. تو روابط احساسیتون بیرون رفتن داری. نظر و نیازی کردی که 100% حاجت روایی داری. قصد انجام کاری رو داری که برات خوبه. شریک احساسیتون شما رو در زندگی همراهی و حمایت میکنه. شخصی بهتون پیشنهاد دوستی میده که براتون خوبه. پول خوبی به حسابت میاد و خودت یک کارت به کارتی رو انجام میدی که با خوشحالی برات همراه هست. تو زمینه احساسی برات موفقیت هست. آقای جوانی کمی بدخلقی باهات داره. حواست باشه که باهاش بحث نکنی. توی خانواده بحث‌های زیادی هست که رفع میشه. سعی کن تو حیطه احساسی یا تو امور زندگیت از این شاخه به اون شاخه نپری و فکر و انرژیت رو روی یک امر متمرکز کنی. اگه چیزی ازت دزدیدن یا گمش کردی به دستت میرسه. خرید یه چیز با ارزش رو داری. کاری نیمه تمامه که مدت هاست درگیرش هستی اونطور که میخوای به اتمام میرسه. اگر پیگیر یک کاری هستی برات تا یک زمان آینده اتفاق میفته و تو زندگیت میتونه تغییرات بزرگی رو به وجود بیاره. برای متأهلین بارداری دارم میبینم از سمت آقای خودخواه و مغرور خبرهای خوبی براتون میرسه. اگر پیگیر کار مشارکتی هستین براتون موفقیت دارم میبینم. کمی بدخوابی و سردرد براتون دیده میشه که برطرف میشه. اگر هم با کسی قهر و آشی در پیش دارید رفع میشه. براتون جراحی و کارهای زیبایی میبینم. برای اینکه انرژیتون در فال بیفته کلمه خدای شکرت رو برامون کامنت بذارید. برای مرداد ماهیای عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدا.
به زودی پاداش یکی از کارهایی که تو گذشته انجام دادی رو میگیری. حس شیشم بالایی داره و اطرافیان از با تو بودن لذت میبرن. برای مجردین فرصت ازدواج پیش میاد. توی روابط احساسیتون دوستتون داره و روز به روز بیشتر بهتون وابسته میشه. زاویه دیدتون نسبت به زندگی تغییر میکنه و اعتماد به نفستون بالا میره. آینده روشنی پیش رو دارین. برای ایده های تو سرت قدم های مثبت و تازه‌ای برمیداری و این خیلی خوبه. دارم میبینم تا 3 وعده آینده پول تو زندگیتون سرازیر میشه. یک خوشحالی در زمینه احساسی دارین. ازدواج برای مجردی میبینم که بر پایه رسم و رسوماته و ازدواج با سعادت و خوشبختی. اگه درگیر یک سری کارها هستی، شخصی تو این زمینه کمکتون میکنه. اگه منتظر خبر یا نتیجه هستین، تا 7 وعده زمانی طول میکشه که به دستتون برسه. گاهی اوقات کم حوصله و عجول بودن شما باعث بروز مشکلات میشه. امیدوارید نسبت به زندگی خودت و خانوادت بیشتر میشه و به مراد و آرزوی قلبیت میرسی. از سمت خانمی جوان خوشحالی داری. این خانم حتی واسطه برای مسئله خیر و به آرامش رسیدن شما میشه. سفری در پیش روتونه. اگر از موضوعی ناامید و نگران هستین، از این فضا بیرون میایید. روی زمان 3 یه خبر امیدبخش و خوبی بهتون میرسه. فکرت درگیر مسئله کاری هست. یک نیت که مدت‌ها بهش فکر میکنی، در تلاش هستی که بهش برسی. اگر میخوای انرژیت در فال بیفته، کلمه خدای شکرت رو برامون کامنت بذارین. برای شهریور ماهی‌های عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدا. نگران چیزی که از دست دادی نباش، بهترش برات در راهه. کیستون دوستتون داره و بهتون فکر میکنه و بهتون وفاداره. منتظر خبر مهم و یا نتیجه مهمی هستین که تا 6 وعده دیگه بهتون میرسه. نقل و مکان و جابجایی که احتمالاً یه سفر یا مهاجرت یا جابجایی هست براتون دیده میشه. مشکلاتتون در حال حل شدنه. یه پول کاملا یهویی و غیر منتظره به دستتون میرسه. به زودی تو رفاه مالی قرار میگیری و آینده درخشانی داری. با شخصی در زمینه مالی یا احساسی مشورت میکنی. شریک عاطفیتون تا 4 وعده دیگه به سمتتون برمیگرده و با هم بیرون میرین. آقای دوستت داره و ازت حمایت میکنه. اگر مشکلی تو کارتون داری، نتیجه مثبتی رو براتون به همراه داره. تو یک موقعیت عالی عاطفی قرار میگیری. از طرف کسی که دوستش داری پیام عاشقانه دریافت میکنی. روی یک نیت یا خواسته که داری برات برآورده شدن دارم میبینم. ولی توی فالت رسیدن به این نیتت با وعده کمی طولانی افتاده. روی اوضاع احوال مالیت برات کمی بلا تکلیفی و کلافگی دارم میبینم. پیگیر وام یا پولی میشی که به سختی دستت میرسه. در طالع شما پول و مال زیادی هست، نگران نباشید. مراقب باش نسنجیده کاری نکنی یا حرفی نزنی که بعدش پشیمون میشی. از سمت آقایی که 2 اسم هست، شادی داری. توی یه جشن و شادی شرکت میکنی. روی نیتت تا 3 زمان آینده حاجت روایی و خوشحالی داری. یه نذری رو ادا نکردی که بهتر اداش کنید. برای اینکه انرژیتون در فال بیفته، کلمه خدای شکرت رو برامون کامنت بذارین. برای مهماهی‌های عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدا. از طرف کسی که ازت دوره خبر خوشی رو دریافت میکنی. اگه قصد انجام کاری رو داری برات عالیه. هدیه خاصی رو دریافت میکنی. تا 2 وعده دیگه برای انجام یک کاری میری. شخصی بهتون در زمینه کاری قولی داده که 100% بهش عمل میکنه. فکرای زیادی برای آینده تو سرتونه که با تلاش‌های خودتون پیش میره. یه دودلی و سرگردونی روی مسائل زندگیتون براتون اتفاق افتاده. نباید به خاطرش ناراحت باشین، چون برطرف میشه. آقای سمبالا تو زمینه مالی شما رو حمایت میکنه. اگر تنهایی توی یک رابطه عاشقانه قرار میگیری، امضای مهم به صورت رسمی در انتظارتونه. کمی بدبینی، شکاکی و یا دودلی تو روابطتون دیده میشه. در حال یادگیری یا آموزش هستین. یه تماسی براتون هست که شادتون میکنه. تو زمینه احساسی موانعی هست که برطرف میشه. نگران اوضاع مالیت نباش. خیر و برکت به زندگیت سرازیر میشه. پشت سرت بدگوییایی میکنن که به گوشت میرسه.
بهتره که راز دلتو به کسی نگی، چون ممکنه اون شخص برملاش کنه. از بابت مسئله کاری و یا تحصیلی موفقیت بزرگ در انتظارتونه. فکر درگیر یه موضوعی میشه که تو رو به هم میریزه ولی حتما حل میشه. بهتره که خودخوری نکنی. یه موفقیت تا 3 وعده دیگه برات هست که باعث خوشحالی خودت و اطرافیانت میشه. پولی با رقم 1 دستتون میرسه. تماس شخص خاصی بی نهایت شما رو خوشحال میکنه. برای تحقق فال و قرار گرفتن انرژی شما در فال، کلمه خدا شکرت رو برامون کامنت بذارین. برای آبان ماهیای عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام یاد خدا. به زودی دیدار و ملاقات داری با شخصی که دوستش داری. خبر خوشی رو در زمینه مالی دریافت میکنی. از طرف خانواده‌ت یه خبر خوش به گوشت میرسه. توی روابط احساسیت از پارتنرت یه هدیه دریافت میکنی. تا 7 وعده دیگه گره از کارات باز میشه. تو موضوعی بلا تکلیفی که به زودی از این حال خارج میشی. شخصی تو مسیر احساسی بهتون کمک میکنه. اگر با کسی قهر هستین، به زودی براتون آشتی میبینم. حکم یا نتیجه‌ای که منتظرش بودین رو به زودی دریافت میکنید. اگر از درآمد یا پولی که دستتون میرسه راضی نیستین، شرایطتون بهتر میشه. عشق تازه وارد زندگیتون میشه. چکاپ پزشکی در پیش دارین. روی یک موضوع خاصی گله و شکایت داری که روی زمان 2 رفع میشه. نظری میکنی و یا نیتی که داری روش حاجت روایی هست. پیشنهاد شغلی براتون دارم میبینم که خوبه. تصمیم داری چیزی رو تغییر بدی. میتونه شغل یا مکان زندگیت باشه. تصمیم درستی گرفتی و برات عالی افتاده که از همه لحاظ پیشرفت و موفقیت داری. با شخصی از نزدیکان جر و بحثی خواهی داشت که خودت برنده این بحث میشی. یک مسئله مالی رو دارم میبینم که از بقیه پنهان میکنی. امکان داره کسی متوجه بشه. یه خبر عاطفی تا 9 وعده آینده بهت حس آرامش و امنیت میده. اگه قرار بوده کاری برات انجام بشه ولی نشده، حتما برات عملی میشه. بعد از مدتی درگیری های فکری که برات درست میشه، آرامش وارد زندگیتون میکنه. بهتره که عجول نباشین و افکار منفی رو از خودتون دور کنین. خرید و فروش طلا یا سکه برات افتاده که عالیه. برای اینکه انرژیتون در فال قرار بگیره، کلمه خدای شکرت رو برامون کامنت بذارین. برای آذر ماهی‌های عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام یاد خدا. تو زمینه احساسی و یا کاری 4 تا 4 وعده دیگه به مقام و قدرت میرسین. وارد مرحله جدیدی از زندگیتون میشین که باید قدر فرصت‌هاتون رو بدونین. شخصی دوستتون داره و بهتون وفاداره. توی روابط احساسیتون براش مثل یک معجزه بودی. منتظر خبری هستین که تا 8 وعده دیگه به گوشت میرسه. روشنایی به زندگیتون میاد و به موفقیت میرسه. امضای یک قرارداد کاری برات دیده میشه. برای مجردین ازدواج با عشق دیده میشه. توی خونتون به زودی جشن و شادی بزرگی برپا میشه. حسرت و افسوس گذشته رو هیچ وقت نخور. انجام یه سری از کارات به تأخیر افتاده تا 5 وعده آینده روی روال میفته. اگه درگیر یک سری کارها هستی، به واسطه شخصی برات حل میشه. روی موضوعی خیلی دودل و بلا تکلیف هستی. بهتره که بی‌گدار به آب نزنی. با شخص عاطفیت بگو مگو داری ولی پوچ میشه. نگران آینده مالی اگر هستی، روی زمان 8 برات تغییر و روشنایی میبینم. برای که انرژیتون در فال بیفته، کلمه خدای شکرت رو برامون کامنت بذارین. برای دی ماهیای عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام یاد خدا. روی مسئله احساسیتون تا 4 وعده دیگه به آرامش میرسین. شخصی که متولد آذره تو زندگیتون قدم مثبتی براتون برمیداره. خانمی دعاش بدرقه راه شماست و باعث میشه گره از مشکلاتتون باز بشه. یه جراحی زیبایی دارین. تغییرات مثبتی در زمینه احساسی براتون در حال شکل گرفتنه. اتفاقات خوب براتون یکی یکی پیش میاد. یه پیشنهاد عاشقانه همراه با دیدار دارین. صبور باش تا کارات تا 1 وعده دیگه رو روال میفته. خرید و یا جابجایی در پیش داری که برات خوبه. صحبت‌های ازدواج و خواستگاری برای مجردین دیده میشه. از سمت آقایی حمایت عاطفی میشی. برای آرامش خاطر و رهایی از آشفتگی توی خانواده
بهتره که کمی صبر کنین. شخصی قصد داره برات اقدام مهمی انجام بده، ولی فعلا کسی رو به عنوان مانع دارم میبینم. باید کمی صبور باشین. دارم میبینم که روزگار یه مدته که بهتون سخت گرفته، ولی خدا رو فراموش نکن. اگر بهش وصل بشی موفقیت و پیروزی از آن توست. با یک شخصی صحبت‌ها و مشورت‌های خوبی داری. یه تصمیمی میگیری که اگر با جدیت پیش ببری تهش برات موفقیت بزرگی داره. جابجایی و یا سفر در انتظارته. از سمت شخصی که کارمنده براتون خبر خوبی میبینم. چند روزی احساس دپرس بودن بهتون دست داده و تنها بودن، ولی از این حال بیرون میای. انرژی منفی زندگیت پوچ میشه. یه خبر خوب احساسی یا خانوادگی برات هست که خیلی خوشحالتون میکنه. برای اینکه انرژیتون در فال قرار بگیره کلمه خدای شکرتون رو برامون کامنت بذارین. برای بهمن ماهی‌های عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدا. از طرف کسی که موقعیت مالی خوبی داره پولی به دستت میرسه. شخصی دوستتون داره و بهتون وفاداره. به زودی کاری رو شروع میکنید و چیزی رو امضا میکنید که باعث پیشرفتتون میشه. توی روابط احساسیتون پیام و تماس خوشحال کننده رو دریافت میکنید. به این مهمونی دعوت میشین. پولی دستتون میرسه که باهاش یک چیزی میخرید. در زمینه تلاش میکنی و به نتیجه دلخواهت میرسی. در مرحله تصمیم گیری روی موضوع خاصی هستی که برات خیره و راه درست رو انتخاب میکنی. کمی تنوع طلبی براتون دیده میشه. اگه تو کارتون مشکلی هست تا 6 زمان آینده براتون حل میشه و اگر تو رابطه احساسیت مشکلاتی هست به دست خودت حل میشه. ذهن پریشونت آروم میگیره و به آرامش نسبی میرسی. کمی سنگینی برات هست که باید رفع بشه. آقایی که تو اسمش الف یا میم هست براتون اقدام مثبتی انجام میده. سفر طولانی مدت در پیش دارین. استارت بزرگی روی زندگیتون زده میشه. اگر تنها هستین، ازدواج دارین، عشق و دوست داشتن، یکی از نزدیکان نسبت بهتون بیشتر از قبل میشه. تو انجام کارهای احساسی موفقیت‌های بزرگی نصیبتون میشه. تا 2 زمان آینده دیداری در پیش دارین که بهت انگیزه و حس خوب میده. تماسی روی زمان 3 شما رو خوشحال میکنه. برای اسفند ماهی‌های عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدا. توی زمینه احساسی یه شادی و خوشحالی براتون دیده میشه. اوضاع مالیتون بهتر میشه و پولی با رقم 9 دستتون میرسه. توی روابط احساسیتون دوست داشتنتون دو طرف است و از طرف شخص احساسی سورپرایز میشی. نقل مکان در پیش داری که برات خیر و برکت میاره. یه سفر همراه با شخص احساسی براتون دیده میشه. اتفاقات خوب در زمینه‌های مختلف براتون در حال رخ دادنه. مشکل یکی از اعضای خانواده‌تون حل میشه که شما رو خوشحال میکنه. اگه درگیری و مشغله ذهنی یا کاری دارین کمی صبور باش، حل میشه. از کسی که دور خبرهای خوبی براتون میبینم. یه آقایی که شغل خوبی داره برات یه کار مهمی رو انجام میده که به نفع شماست. خرید و فروش طلا براتون افتاده. روی زمان 4 براتون یه جشن در پیش هست که خیلی شما رو خوشحال میکنه. برای اینکه انرژیتون در فال قرار بگیره کلمه خدای شکرت رو برامون کامنت بذارین. الان میخوام ذکری بهتون معرفی کنم که همه ثروتمندان تکرارش میکنن. این ذکر رو هیچ کس بهتون نمیگه، چون کلی راز و رمز داره و وقتی که بفهمی و تکرارش کنی تمام مشکلات و گره های زندگیتون حل میشه.